سلام. در این قسمت از نوجان ما میخوایم راجع به لینکدین و اینکه چجوری میتونیم تخصصمون رو خودمون رو توی لینکدین پروموت کنیم صحبت کنیم، تبلیغ کنیم، به عبارتی صحبت کنیم. و چیزی که من به شخص روش متمرکز میشم این قسمت اینه که اصلا اون چه چیزی درون خیلی از ماهاست که با وجود اینکه آدم‌های ماهری هستیم، به تعبیر انگلیسی آدم‌های کامپتنتی هستیم، ولی یک شرم و یک حیایی داریم از اینکه خودمون رو تبلیغ کنیم و حالا در اثناء این پادکست راجبش بیشتر صحبت میکنیم. سلام، به پادکست نوجان خوش اومدید. من مرضیه هستم. اینجا ما قصد داریم در مورد چالش‌های پیش روی مهاجران در طول مسیر مهاجرت صحبت کنیم و از دیدگاه خودمون مشکلات و چالش‌هایی که داشتیم رو به اشتراک بذاریم به امید اینکه چراغ راهی باشه برای افرادی که مهاجرت کردن و اونا هم این چالش‌ها رو از سر بگذرونن. سلام، من هستی هستم. در نوجان ما قصد داریم نشون بدیم که برای تاثیرگذار بودن نیاز نیستش که فرد خاصی باشی. آدم‌های معمولی هم هزار حرف نگفته و درس نیاموخته دارن. یه ذره این قضیه پرزنت کردن خودمون، به اصطلاح پرزنت کردن، اینکه حالا بیایم مثلا توی لینکدین در مورد خودمون صحبت کنیم، مثلا کلا حالا نه لینکدین، هر جای دیگه ای میخوایم در مورد خودمون صحبت کنیم، یکم اون قضیه این که تو حالا شاید فرهنگ ایرانیه یا شاید هم از اعتماد به نفسه، فکر میکنیم که حالا اینکه مثلا الان بیام در مورد خودم خوب بگم و اینا از تواضع خارجه و مثلا آدم با تواضع داشته باشه و اصلا نیازی نیست اگه طرف بدونه که مثلا من توانمندم یا کامپیتنتم، حالا مثلا نیاز نیست که این چیزها رو بگم. به نظر من یکم این قضیه هم فرهنگیه، هم از اعتماد به نفس و عزت نفس، همینی که نمیدونیم چقدر اهمیت داره این قضیه. به نظرم حالا من بیشتر دوست دارم اینجا بگیم که چقدر اهمیت داره، چقدر مهمه توی فضای حالا نه فقط هم لینکدین، توی به صورت کلی مخصوصا بعد از اینکه مهاجرت میکنیم چقدر اهمیت داره که خودمون رو بتونیم خوب ارائه بدیم، پرزنت کنیم و نشون بدیم که آدمای علاقه‌مند به کار خودمون هستیم. دوران منتورشیپی که با هم داشتیم و یادت باشه راجع به لینکدین یکی دو جلسه صحبت کردیم و من همونجا به صورت لایو رفتم لینکدین تا آوردم بالا و گفتم این بر روش کار بشه اگه یادت باشه. به خاطر اینکه من احساس میکنم چون خودم همون مسیر رو رفتم و دقیقاً مثلا اول حالا یه لینکدین مریضی داشتم و بعد انتظار داشتم آقا هیچکی مراجعت نمیکنه، مثلا چرا اصلا من ویو نمیخورم، میدونی همون اشتباهی که خب خیلی همون داریم و انجام میدیم. و یادم میاد دوست دارم یه کلیتی، حالا یه نکاتی رو بگیم که اصلا کسی که کلا با این فضا ناآشناست یا مدتی تو لینکدین هست و خیلی فعال نیست بهتره چی کار کنه. یه دونه کوچولو رو بگیم و بعدم بریم همون حرفی که هم تو زدی هم من اشاره کردم که اصلا چرا اینجوریه، حالا ریشه فرهنگیه، ریشه چیه، اون باوره چیه، چرا اصلا باید متواضع باشی، چرا متواضع تو ذهن ما اینقدر مثبته، بعد که نه اعتماد به نفس رو خیلی راحت میاد راجع به مهارتاش حرف میزنه و صرفاً هم نیتش از راجع به مهارتاش حرف زدن پوز دادن یا شواف نیست. خب آقا من این مهارتو دارم، میخوام کسب روزی کنم، کیا خریدارن. خیلی کلی راجع به اینکه اصلا چیکار کنیم لینکدینمون کمی رو بیاد، من چند تا نکته رو اینجا لیست کردم. اولیش اینه که حتما یه عکس درست حسابی بذاریم، نه اینکه بریم مثلا یه عکس آتلیه خیلی گرون خفن بذاریم، نه، یه چیزی که حالا توی توانمون هستش، یه بک‌گراند سفید یا روشنی. کلی هم میتونی نکته یعنی تیپ پیدا کنیم که چه عکس خوبی باشه، یه چیز پروفشنال، یه چیز حرفه‌ای. کاور استفاده کنیم، اون کاوری که می‌خوایم استفاده کنیم میتونه نزدیک باشه به کارمون، مهارتمون یا یه چیزی که ما هستیم. مثلا من خودم کوت میذارم، یعنی یه سری مثلا بعضی وقتا شعرهای مولانا حالا به انگلیسی، یه چیزی که خودم خیلی دوست دارم، حالا هر کی هر جور دوست داره، ولی کاور استفاده کنیم. حالا این نکات شاید حالا عکسیه، اسم و فامیل قاعدتا هست. چیزی که مهمه، خب لینکدین یه قسمت ساب تایتل داره که مثلا میتونی اسمتو که مینویسی مثلا پایینش مینویسی که مثلا من خودم نوشتم مثلا سیستمز انجینیر، یعنی اون شغلمو. میتونی تا یک لیمیتی داره ولی تا یه حدی میتونی هی اضافه کنی، نه خیلی زیاد شورش رو در بیاری. مثلا من خیلی پروفایلای لینکدین دیدم که مثلا طرف هر چی صفت لیدرشپ مثبت، من آدم نمیدونم بهترین، نمیدونم تاپ 100 فلان، ببین اونقدر زیادم دیگه خیلی به قولی شورش در میاد. کمم به نظر من تا یه حدی پر باشه خوبه. مثلا میتونی
چه بدونم سرتیفیکت یا اون چه بدونم مثلا یه لایسنسی گرفتی اونو اد کنی و با این دید اون ساب تایتل اضافه کنی که مثلا کسی که میخواد از یه مؤسسه کاریابی که میخوان دنبال متقاضی هستن اونا وقت ندارن بشینن پروفایل تو رو از الف تا یش بخونن، اونا میخوان فقط یه نگاه کلی بندازن آقا این کاندیدای مناسب ما هست یا نه. و توی اون ساب تایتل تو میتونی اون چیزا، اون مهارت‌ها، اون سرتیفیکیتایی که برای کار تو خیلی مهمه و تو داریشو بزنی که آقا مثلا من چارترد انجینیر شدم فرض کن، مثلا من پی اچ دی دارم، مثلا من فلان مدرک رو گرفتم و این تو رو خوب میاره بالا. بعد از اون یه بیوگرافی کوتاه موجز، نه خیلی زیاد که دوباره مثل اون ساب تایتل شورش در بیاد و نه خیلی کم که هیچی نباشه، که من کی هستم، چند سال سابقه کار دارم، من دقیقاً مال خودم دارم الان میگم کی هستم، چند سال سابقه کار دارم، مدرکم چیه، و بعد 2 تا یا یه دونه از اون کارهایی که تو 2 تا کار اخیرت انجام دادی یا پروژه‌ای که خیلی خوب بوده و تو خیلی خوب توش عمل کردی رو لیست کنی. در نهایت هم لیست اون نرم افزارها یا به قولی مهارت‌هایی که تو کارت الانت بهت مربوطه. بعدش هم حالا دیگه خود لینکدین یه سری قسمت‌ها داره که مثل رزومه است دیگه، مثلا به صورت چه بدونم مثلا کجا یه قسمت واسه ادویکیشن داره، یه قسمت واسه کار داره، یه قسمت واسه مهارت‌هایی که اونا دیگه خودش سرراسته. این خیلی مهمه، این به نظر بر شروع خیلی مهمه. و حالا بعد از اینکه تو هم صحبتاتو کردی راجع به اینم صحبت کنیم که آقا اصلا ما تو استیج‌های مختلفی که مهاجرت کردیم چجوری بعد از لینکدین استفاده کنیم. کسی که تازه دنبال کاره استفاده‌ای که از لینکدین میتونه بکنه متفاوته با کسی که حالا مثلا کار سوم یا چهارمشه فقط میخواد لینکدین رو یه ذره آپدیت نگه داره و متفاوته قاعدتاً که چه کارهایی بعد انجام بده. واقعیت اینه که ما بعد از اینکه حالا مهاجرت کردیم و تمام مراحل اقدام برای مهاجرت انجام دادیم و حالا دیگه توی موقعیتی هستیم که میخوایم توی این محل حالا کشوری که هستیم جا بیفتیم. ما اگر که در نظر بگیریم حالا ما تو کشور خودمون بالاخره یه سری روابط داریم، نتورک داریم، نمیدونم آدمایی هستن که میشناسیم و وقتی که بخوایم دنبال کار بگردیم یا بخوایم خودمون رو حالا تثبیت بکنیم تو شغلمون شاید بتونیم از اونا کمک بگیریم، ولی اینجا خب نمیشه دیگه. یعنی اون فضای جدید و آدمای جدید و حالا فرهنگ کاری متفاوتی وجود داره و این چیزی که خیلی اهمیت داره و من متوجه شدم اهمیتش رو و فکر کنم تو همین جلسات منتورشیپ هم بودش که خیلی بیشتر سعی کردم حالا لینکدینم رو بیارم بالا، به خاطر این بودش که هم صحبت کردیم در مورد اهمیتش، همین که فکر کردم خب این لینکدین رو به عنوان یه رزومه خودم در نظر بگیرم. اولین خیلی موقع من خودم میخوام وقتی که یه نفر رو پیدا بکنم، الان مخصوصا که دارم توی ریسرچم دنبال افراد مختلف میگردم، اسمشون رو سرچ میکنم، مثلا لینکدینشون رو میرم نگاه میکنم و یه کلیتی از اون فرد به دستم میاد. به همون نسبت وقتی که اینجا افرادی میخوان دنبال نیروی کاری بگردن یا اینکه اصلا تو میری توی جلسه نتورکینگ یه جایی یا یه سری آدم میبینی و میخوای باشون صحبت کنی، بعد میخوای ارتباطتو حفظ کنی با اون آدما، مثلا میری لینکدینشون رو میگیری یا اینکه لینکدین خودتو مثلا کانکت میشی بهشون، وصل میشی و بعد اون طرف میاد مثلا انگار یه وجهه تو رو، رزومه تو رو یه نگاه میکنه و میفهمه که حالا چقدر کارت مربوطه یا داری چی کار میکنی، یه وجهه اجتماعی یه جورایی دیگه توی شبکه مجازی. و خب من اولش وقتی که اومدم استرالیا قبل از این لینکدین رو داشتم ولی اصلا فعال نبودم، مثلا یه سری عکس هم داشتم بعد حتی آپدیت نکرده بودم که مثلا دارم اومدم یو تی اس مثلا دارم درس میخونم. بعد تو اون جلسه منتورشیپی که با هم صحبت میکردیم و اینا آوردیم بالا و صحبت کردیم حالا چقدر اهمیت داره و اینا. من از اون موقع، حالا تو اون موقع به من میگفتی که مثلا هفته یه بار یه دونه پست، حالا خود لینکدین هم اونجا توضیحاتش نوشته مثلا 2 تا لایک بکنی و یه هفته یه پست بذاری مثلا چقدر نتورکت میره بالا و یعنی این چیزا جزئیاتیه که میشه سرچ کرد در موردش. ولی خب من از اون موقع که شروع کردم سرچ کردن و اینکه بفهمم حالا مثلا خودم رو پروموت بکنم توی دانشگاه نمیدونستم اصلا چی کار بکنم، چی پست بذارم.
خب مثلا رفتم آپدیت کردم پروفایلم و خیلی همونجوری که گفتی مثلا اون قسمت‌های مختلفش رو اضافه کردم، ولی بازم انقدر که آدمای دیگه فعالیت میکنن این گم میشه دیگه. حالا یه ذره میخوای تو خودتو نشون بدی اونجا هم خودتو، یعنی هی میبینی بقیه دارن پست میذارن. حالا بذار از اول اینجوری بگم، تو وقتی میری تو فضای لینکدین میبینی آدمای دیگه پست میذارن، بعد خیلی اکثرا هم میرن از چت جی پی تی مثلا یه متن مفصل بلند میارن. فکر کنم اینم در موردش صحبت کردیم که یه ذره خیلی ماشینیه، بعد I'm thrilled to I'm excited to share that. آره همه دارن شیر میکنن excitedن و آره. بعد مثلا ما هم اینجوریم که بابا بس دیگه، مثلا حالا خوشم نمیاد مثلا منم برم اینجوری مثل اینا برم خودم و مثلا نشون بدم، بخوام از خودم تعریف کنم. بعد تا یه حدی هم من فکر میکنم این از همون که گفتم از اعتماد به نفس و از اون خود کمبینیه که بعضی موقع مثلا من فکر میکنم خودم داشتم، اینکه من که چیزی برای ارائه ندارم یا مثلا اتفاق خاصی تو زندگی من نیفتاده که اینا که دارن پست میذارن مثلا رفتن کنفرانس و نمیدونم فلانجا و فلانجا و اینا، ولی به مرور که خب هم تو فضا بودم، همین که خودم مجبور کردم یه چیزی پیدا بکنم که پست کنم و خودم رو نشون بدم و حالا این وجهه کاریمو افزایش بدم. از اون موقع این نتیجه‌ای که گرفتم این بوده که این خودش باعث میشه که هی تو نتورکینگت بیشتر بشه، هی آدما رو باهاشون سر صحبت رو باز کنی. مثلا من یه پستی میذارم تو لینکدین، بعد همکارام مثلا میرن میبینن اونا فعالن، بعد این میشه باب صحبت. مثلا من همین پادکست رو پست کردم تو لینکدین، گفتم مثلا من دارم پست میذارم، بعد مثلا یه سری آدمایی که توی محیط کار اصلا خیلی هم باشون صحبت نمیکنم، مثلا تو دانشگاه بیا بار رد شدم مثلا بهشون سلام کردم اینا، یا میام مثلا با میگن آره من دیدم اون پست لینکدین تو مثلا با جالبه که پادکست داری، در مورد چیه؟ میدونی همین این میشه استارت صحبت و من با آدم جدیدی دوست میشم و صحبت میکنم. این به نظرم این نتیجه بودش که تا الان گرفتم من از این کار. حالا در مورد کارم من فکر کنم تو بیشتر تجربه داری در مورد اینکه چه جوری کار پیدا کردی یا اینکه لینکدین چقدر کمک میکنه برای کار پیدا کردن، اونم صحبت کنیم بعد. آره حتما. ببین برای همون عطف به حرف قبلم که استیجای یعنی اینکه چه جوری ازش استفاده کنی خیلی بستگی داره که کجا مستقری. من چند سال پیش که دنبال کار اولم بودم، خب لینکدین خیلی به من کمک میکرد، خیلی زیاد، چون به هر حال همون بحث نتورک زدن یا اینکه آدمایی که حالا تو چجوری بگم مثلا بری دایرکتلی یعنی مستقیما باشون ارتباط بگیری توی لینکدین و مثلا صحبت رو باز کنی. شاید حالا اون موقعی که من دنبال کار بودم شرایط بعد از کرونا بود، هنوز یعنی اصلا شرایط خود کرونا بود، قبل از کرونا نه، مارچ 2020 بود که مثلا من شروع کرده بودم کم کم از دانشگاه میخواستم برم حالا توی صنعت، که خب شرایط خیلی سختی هم بود ولی لینکدین واقعا تنها راه بود و خب خیلی به من کمک کرد. مثلا کار اولم از طریق لینکدین پیدا کردم، جایی هم ادورتایز نشده بود، تبلیغ نشده بود کار. کسایی که دنبال کار اولشون هستن به نظر من خب قاعدتا باید خیلی فعالتر باشن، ولی حواسشون باید باشه که خیلی مثلا دیگه خیلی هم به در و دیوار نزنن. یعنی اینکه آقا همه چی، حالا اون که تو میگفتی مثلا یه پست بذاری در هفته 2 تا لایک، حالا مثلا یه همچین فرکانسی، حالا کمی حالا لایک و کامنت بیشتره که تو فقط بخوای کمی خودت رو نشون بدی. و خب مثلا منی که تازه فارغ التحصیل شده بودم و تجربه کاری نداشتم، شاید نمیتونستم از طریق رزومم خودم رو خیلی به قولی نشون بدم. باید از طریق نحوه ارتباط گرفتنم، از طریق اینکه من آدم خیلی با انگیزه هستم خودم رو نشون بدم. و خب پستای لینکدینم باید به این فکر میکردم که چجوری رو نشون بده. مثلا یادم میاد کارهایی که توی دوران پی اچ دی کرده بودم، مثلا سعی میکردم، حالا موقع چت جی پی تی نبود واقعا به این شکل نبود عملا بخوای از AI استفاده کنی، بعد خودت میشستی فکر میکنم اوکی مثلا من پروژه پی اچ دی رو چجوری بیام مثلا ربط بدم به این جابه که این کاره که تازه تبلیغات شده، من برم تاثیر بذارم روی اون کسی که مثلا دایرکتور این مثلا کاره. خب این خودش خلاقیت میخواست و مهمتر از اون همون بحث مسیج زدن بود. یعنی اینکه من یادم میاد یه اکسل اسپریدشیت داشتم، یه فایل اکسل داشتم، 2 تا تب داشتش. یکیشون مثلا اینجوری تمام شرکتایی که من میتونستم توی حالا کار کنم و لیست کرده بودم، و توی لینکدین حالا از هر جوری که حالا ما ریسرچر بودیم، هر طریقی که مثلا آدما رو پیدا می‌کردم لیست می‌کردم. بعد خب
first date contacted، اولین مثلا 2-3 بارم حتی ممکن بود به طرف ایمیل بزنم یا مسیج لینکدین بزنم و یادم میاد نزدیک 250 تا آدم بود که مثلا من بهشون مسیج زده بودم، یعنی دارم الان جلو چشمم نیست و دارم پیدا کنم ولی اون اسپرچ هنوز هست. یعنی یه مسیر خیلی طولانی بود که مثلا چون میگم طولانی نگیم ولی مثلا مسیری بود که واقعا بعد استقامت توش می بود و بعد چجوری دیگه مثلا آره از طریق همون نتورک زدن برای من اتفاق افتاد که تو مثلا با یه کسی تونستم کانکت بشم و خوشش اومد از ایجاد که گفتم مثلا من تجربه کاری اون شکل ندارم ولی اون مسیر کل مثلا پی اچ دی من نشون دهنده اینه که من کاندیدای خوبی هستم، سریع یاد میگیرم، سریع میتونم خودمو تغییر بدم. بعد چون پست لینکدینم داشتم مثلا یادم میاد باشم که صحبت میکردم گفتم ببین مثلا فلان جا من این کارو کردم، طرف قانع کردم که آقا مثلا من خوبم و خیلی مثلا شبیه من این حالا چه حتی لزوما تو کار اولشون نه تو کارهای دوم سومشون هم همینه، یعنی تو اصلا منتظر این نباید بشینی که آقا مثلا یه جایی کاری بیاد، ولی خیلی کارا اصلا تبلیغ نمیشه، طرف مثلا ممکنه تو تیمش یکی رو بخواد فقط دنبال آدم درست توی موقعیت درسته. این میشه مفصل راجع به صحبت کرد. یه چیز هم دوست دارم بگم عطف به اون حرفی که زدی که بحث اینه که من میخوام متواضع باشم، من دوست ندارم شبیه اون حالا بگیم اینفلوئنسرهای لینکدین باشن. لینکدین سیر ترانزیشنش تغییرش تو سالهای اخیر اکثرا خیلی واضح شده که خیلی داره شبیه میشه به اون یکی پلتفرم‌های سوشال مدیا، مثلا شبیه اینستاگرام میشه، یعنی یه جور خیلی پرت مثلا ملت توش پست میزنن صرفا یه سلفی از خودشون میگیرن. حالا اینا که من میخوام بگم غرضی توش نیست، فقط مشاهدات منه. حالا مثلا خوشگل و ترگل ورگو رو با آرایش و اینجور چیزا، یا حالا فقط هدف اینه که پست لایک بگیره و اینا بیان بالا. بعد توی لینکدین هم میبینی توی همون ساب تایتل خیلی مثلا نوشته اینفلوئنسریم ما، مثلا این همه فالوور داریم، یعنی کاملا داره مثلا کمی از اون چیزی که حالا شاید احساس میکنم لینکدین بابتش درست شده فاصله میگیره، یا اینکه واقعا داره یک به قولی مسیر جدیدی توی لینکدین ایجاد میشه. این من بازم میخوام هیچ غرضی تو این حرف نیستا، ولی میخوام بگم یعنی متوجه شدن این موضوع که یک آدم داره یک پست مفید میذاره و در اون پست میخواد واقعا یک مهارتی رو عرضه کنه و واقعا یه خدمتی کنه، مثلا بگه آقا مثلا این پروژه پی اچ دی منه و مثلا من این کشفو کردم یا این ابداع رو داشتم و احساس میکنم مثلا این خوبه، این تفاوتش رو میتونی قشنگ تمیز بدی با یه پست اینفلوئنسری که فقط میخواد لایک بگیره، یعنی خیلی مشخصه. این یه بحثه. دو اینکه این نباید ما رو از این به قولی باز بداره که خب چون اینا اینفلوئنسرن، چون اینا مثلا میخوان 1000 تا لایک بگیرن، روزی 6 تا پست میذارن، من نذارم. تو کار خودتو بکن. کسی که میخوام اینو بگم وقتی که قابل تمیز باشه، یا آدمی که مثل من و تو فکر میکنه و واقعا آدمی میخواد که مفید باشه، ماهر باشه و در عین حال که مفید و ماهر توانایی ارتباط گرفتن داشته باشه، تو رو تشخیص میده و تو خودت میتونی یه جریان سازی بکنی. میدونی من همیشه، حالا یه بحث جداست، ولی من همیشه به همکارام که خیلی ماهرن، اکثرا این مشاهده رو داشتم، چند تا شرکت کار کردم و این خیلی عجیبه، یعنی یه مشاهده احساس میکنم دیگه صحت سنجی شده که آدم‌هایی که خیلی ماهرن آدمای ساکتی هستن و من همیشه میگم اتفاقا شماها باید بیشتر صحبت کنید، چون اصولا آدم‌هایی که کم عمقن برای اینکه بخوان جبران اون کم بوده مهارتشون خیلی لاودن، خیلی مثلا زیاد صحبت میکنن. گفتم راجع به پروژه‌ات حرف بزن، الان که چت جی پی تی دیگه خیلی کمک میکنه، تو راحت میتونی صحبت کنی. میخوام اینو بگم و ببندمش که در هر استیج کاری هستیم، دانشجوییم، کار پنجممونه، ششممونه، خجالت نکشیم، واقعا بشینیم فکر کنیم که آقا جان چه چیز مفیدی رو من میتونم توی این پلتفرم به اشتراک بذارم و خجالت نکشم و قضاوت هم نکنم. اون دوست داره مسیر اینفلوئنسری رو بره، مخاطب خودش رو داره. منم واقعا دوست دارم مثلا با کامیونیتی سیستمز انجینیرها صحبت کنم، با کامیونیتی چه پروژکت انجینیرها صحبت کنم و میتونم یک جریان سازی کنم، بگم آره کارم هم ممکنه خیلی خشک و مهندسی باشه ولی من این توانایی دارم که خیلی خوشگل بیام مثلا توی لینکدین از این فضا استفاده کنم و مثلا با آدمایی که تکنیکال نیستن لزوما هم 4 تا مثلا کانسپت مهندسی سیستم رو یاد بدم. آره خیلی باید موافقم. ببین مخصوصا میگم یه سری آدم میبینم، من دوستان مثلا میدونن اهمیت لینکدینم، واقفم بهش، ولی
نمیدونن که دقیقا چه جوری فعالیت بکنن که به چشم بیاد. من میگم که اصلا خیلی لزومی نداره تو به چشم بیای. همین که گفتی قراره تو یه وجهی از خودت نشون بدی که حتی اینکه مشتاقی به کارت و علاقه‌مندی به کارت رو داری توی این پستا نشون میدی. یعنی خب تو بالاخره وقتی که یه سری لایک کرد، یه سری چیزی که حالا مربوط به کار خودت لایک کردی، اصلا یه سری آدم رو رفتی فالو کردی، دنبال کردی که مربوط به کار تو هن و اینکه چه میدونم وقت تو جای دیگه نمیگذرونی، داری مثلا اگه کاری انجام میدی میای در موردش صحبت میکنی، نشون میده که تو مشتاقی به کارت و داری این کار رو حالا درست انجام میدی. وقتی میای کوچکترین توضیحی میدی، اصلا میگم قرار نیستم که وقت تو زیاد بذاری مثلا برای این پلتفرم، فقط یه چیزی ثبت میشه توی حالا اون رزومه کاریت، بعدن کسی که میخواد تو رو ببینه به عنوان کسی که میخواد حالا مثلا تو رو استخدام بکنه یا اینکه به عنوان کسی که اصلا میخواد تو رو طبیعیه دیگه، آدم‌ها قضاوت میکنن همدیگه رو. مثلا تو محیط کاری میری وارد شرکت جدید میشی، اصلا کارم پیدا کردی، بعد مثلا یه جوری شاید خیلی تو رو قبول نداشته باشه اون طرفی که میبینتت یا اینکه همکارای جدیدت، ولی خب میرن مثلا اگه اسم تو رو سرچ بکنن یا مثلا پروفایل تو رو ببینن، میبینن نه این آدم علاقه‌مندیه و میان باش در مورد موضوعات حالا کاری صحبت میکنن و این تو رو متمایز میکنه نسبت به یه فردی که حالا شاید هم تواناییشو داشته باشه ولی خیلی اونو بروز نداده، باعث میشه که خب بقیه هم دست کم بگیرنش. میدونی مثلا خیلی موقع ها من خودم اینجوری بودم، مثلا توی دوره دبیرستان بیشتر اینطوری بودم که وقتی که رفتم سر کار، خب چرا اینا قدر من نمیدونم، مثلا حقوقم رو خودشون اضافه نمیکنن، یا مثلا چرا من حقوقم انقدر مثلا پایینه، یا باید برم هر بار چونه بزنم، مثلا خوشم نمیاد از اینکه برم چونه بزنم مثلا حقوق منو ببرم بالا، یا بخوام بیام در مورد خب طرف آقا من دارم تو کتیا مثلا کار میکنم، طراحی کردم فلان طراحیو کردم، چرا مثلا متوجه نمیشه؟ خب اون طرف آقا کارش این نیست، این کارو انجام نداده قبلا. خب ولی تو اگه بتونی به یه سبکی همونجوری که گفتی، به یه طرزی اینو بیان بکنی که کسی که حتی رشته‌ش همین نیست متوجه بشه که تو چه کار پر اهمیتی انجام دادی، همین باعث میشه که خب تو رو اون قدری که ارزشت هست قدر تو بدونن و واقعا این حس خوب حس خوب بیشتر میشه. یعنی انگار آدما تو رو، مثلا من خودم این اخیراً که تو لینکدین مثلا فعالیت میکنم، آدما منو لایک میکنن یا مثلا میان یه کامنتی میذارن یا همون بعدم میان مثلا صحبت میکنن، انرژی میگیرم بیشتر و علاقه‌مند میشم به کارم، به خاطر اینکه خب حس میکنم من دیده شدم. خب دیده شدن حس خوبیه دیگه. حالا شاید بعضیا خجالتی باشن مثلا نخوان اونجوری دیده بشن توی جمع، ولی اینم خودش یه جور دیده شدنه دیگه، یه جورایی تو واسه آدمای حالا دور و برت متمایز میشه. این به نظرم واقعا اهمیتش رو نشون میده و خیلی اهمیتش بیشتر توی مهاجرت و توی این موضوعی که حالا ما داریم در موردش صحبت میکنیم و تطبیق توی محیط کشور جدید تاثیرگذاره، چون ما خیلی آدمای جدید و آدما رو نمیشناسیم. و یه چیزی هم که حالا در مورد بازار کار استرالیا اینو همه میگن که تو باید تجربه کاری لوکال محلی داشته باشی برای مخصوصا اولین کارت. خب خیلی‌ها بین یه آدمی که تجربه اینجا رو داشتن و با یه آدمی که مثلا حالا تجربه نداره توی این محیط، حتی اگه تو 10 سال 20 سالم تو ایران کار کرده باشی، بازم احساس میکنن که تو آره کار اول یعنی همه میگن که کار اول سخته، به خاطر اینکه اون پیدا کردن اون کار و تو قبولوندن خودت به عنوان یه آدمی که میتونی از پس این کار بر بیای سخته. و خب این لینکدین من فکر کنم تو هم تعریف کردی حالا قبلا برام کاری که پیدا کردی، فکر کنم تصدیق همین لینکدین بود و خب این نشون میده که واقعا جواب میده. و به نظرم جدا از کار پیدا کردن، همین حس خوبی که تو حس دیده شدنی که داری میتونه حتی به صورت مستمرم توی فعالیت تو لینکدین وجود داشته باشه. موضوع جالبی رو گفتی. ببین ما که اومدیم به قولی تجربه لوکال اولش نداریم، بعد یه چیزی داشته باشیم بتونیم رقابت کنیم دیگه. حداقل لینکدین اکتیو داشتن میتونه حالا یه حدی کمک بکنه، حداقل میتونه به اون بنگاه کاریابی که الان اکثرا تو استرالیا این شکلی شده که کارا رو میسپارن دست این ریکروترها یا کاریابا دیگه، مثلا خود شرکت‌ها هیومن ریسورسشون اون
چی میگن منابع انسانیشون مستقیم درگیر نمیشن، فقط برای کارهای داخلی شرکت هستن، بیشتر میدن دست کاریابا. حالا اون حداقل دنبال کاندیدایی که بخواد مطمئن بشه که طرف میره توی مسابقه بتونه حرف بزنه. و لینکدین جدای از اینکه رزومه کاری توئه، میتونه نشون بده تو چقدر مثلا میتونی خودت رو پروموت. یه چیزی که میخواستم بگم، حالا من همش دوست دارم برم ریشه ای تو قضیه، یعنی برگردم به اون حرفم که آدمایی که خوبن، آدمای درستین، چرا انقدر ساکتن. و اکثرا حالا ما تو چه مقیاس شرکتی چه تو مقیاس جهانی آدمایی که توی صدر نشستن رو بدون اینکه بخوام جغرافیای خاصی رو بگم به صورت کلی آدم‌های بدی میدونیم، یا میگیم مثلا این هم آدم خوب مثلا ما داریم، چرا اونایی که مثلا توی صدر نشستن تاثیرگذارن آدم‌های حالا خیلی جالبی نیستن از دید ما. این به نظر من همینه، یعنی آدمایی که ساکتن یا آدمایی که خوبن، من احساس میکنم که درونشون یک تضادی هست و اون اینه که من اگر بخوام خیلی صحبت کنم راجع به خودم، راجع به من آدم بدیم، این که من آدم متواضعی باشم یعنی خوب، من احساس میکنم ما معنی تواضع رو خوب نفهمیدیم. تواضع به این معنی نیستش که من آن چیزی که هستم رو نگم. تواضع به این معنیه که آن چیزی که هستم رو با نیت خوب بگم. اگر من احساس میکنم که هستی مهندس سیستم قابلیه، باید راجبش صحبت بشه، چون میدونم که اگر مثلا توی فلان شرکت استخدام بشم میتونم تاثیرگذار باشم و این به قولی بی کم لطفی هستیه که راجب این صحبت نکنه. حالا اینو ما میتونیم مثلا تو خیلی مقیاس بزرگتر هم بخوایم بستش بدیم، یعنی بعضی وقتا زیاد خوب بودن آدمو خیلی گیر میندازه. من میگم من خیلی اصلا جزو اهداف حالا طولانی مدت همه، یعنی واقعا و خیلی موفقم بودم توش. یادم مثلا تو کار قبلیم یه مهندس خیلی قابلی داشتیم، بعد لینکدین هم داشت، بعد من گفتم آقا تو خیلی خفنی، بعد من قور میزد، میگفتش که آره این آدمای شلو، خیلی قرقری بود. و من برگشتم تو انقدر قور میزنی، خب ببین تو به جای اینکه قور بزنی 4 تا پست میذاشتی، الان همون آدمای شلو دیگه حرفی واسه گفتن نداشتن و خندید و یکمی حالا فعالتر شد. یعنی اینکه اینم دوباره من کوتاهی آدم خوبا میبینم که آقا جان تویی که مثلا نشستی هی داری قور میزنی قضاوت میکنی، او اون فلانی رو من میشناسم 2000 بارش نیست، یه دونه خط نمیتونه کد بنویسه، ناکو مثلا رفته ادعا میکنه مثلا نمیدونم سم آلتمنه توی اوپن ای آی نمیدونم چی داره فلان داره. بابا جان خب تو خودت از اون که بدتری، که خب تو برو یه پست بنویس اگه خیلی راست میگی، اینو درست مثلا نشون بده و اینا. منظورم که اینجوری به قضیه نگاه کنیم، مسابقه نیست، رقابت نیست، ولی هیچ ربطی به این نداره که ما بخوایم شواف کنیم. میتونی من اتفاقا خودم خیلی درگیر لینکدین بودم، یه مدتایی که تو همین مسیر خودکاوی و خودشناسی بودم دقیقاً تو این تله افتاده بودم، نه تو تواضعی، مثلا مدرک پی اچ دی تو فلان کن، مثلا مدرک چی تو اصلا بردار. گفتم که بعد با همسرم که صحبت کردیم حرف خوبی زد، گفت ببین مدیوم رو درک کن. گفت اگه مثلا تو بیای چه بدونم توی فیسبوکت بیای بنویسی دکتر فلانی فلانی، آقا این فیسبوک یه فضای، نظر شخصی منه، یه فضای چه بدونم پرسونال، حالا کسی براش مهم نیست تو دکتری یا نیستی یا لیسانسی یا هر جا خوندی، یه فضای شخصیه، خب کسی هم قضاوت نمی‌کنم، دید من بهشه. ولی لینکدین یک فضای درسته که تو قابلیتات رو بخوای نشون بدی. درسته مثلا شاید مدرک پی اچ دی من که تو ساب تایتل اگه اضافهش بکنی میتونه مثلا به یک شرکت مهندسی مشاور یا کانسالتنسی این امید رو بده، این نوید رو بده، چون براشون گاهی لازمه که مثلا طرفشون دکتر باشه که بتونه مهارت نوشتاری خوب داشته باشه، محقق خوبی باشه. طرف ببینه مثلا اسایتی پی اچ داره، ایول، نه پوزی توشه نه شوافی توشه، یه چیزی آقا من اینم، خب دروغ که ننوشتم، داری تلاشی کردم. اینجوری بهش نگاه بکنی هم توش تواضع، هم توش عزت نفسه و حس خوبی نسبت به خودت میگیری. چون من این حس رو داشتم که بعضی وقتا خودت رو نشون ندادن بیشتر تو رو آزار میده، میدونی، یعنی تو گیر کردی تو تضادی که من بسیار انسان با خدایی هستم و بخش تو خیلی خودم میگم تو هیچ آدم فلانی هم نیستی، هیچ هم تواضع نداری، تو اتفاقا داری خیانت میکنی به حق آدمایی که میتونن از تو الگو بگیرن، بگن مثلا منم میتونم خوبم و میخوام راجع بهش صحبت کنم.
آره حالا منم دقیقا میخواستم در ادامه اینو بگم که انگیزه میده حتی به آدمهای دیگه که حالا مثلا من یه مثال بزنم. یکی از دوستام هستش که یه پزشک واقعا خوبه و ما همیشه مثلا حالا ارجاع میدیم بهش هر موقع مشکلی داشته باشیم میریم. پزشکا معمولا این دردسر رو دارن، همه اطرافیانشون مثلا هی میرن آره تمام مشکلاتشون میبرم پیششون، ولی انقدر عشق داره به کارش واقعا من لذت میبرم و فکر کنم که مثلا همه دکترها باید اینجوری باشن. بعد این اصلا هیچ نمیتونه یعنی خودشو بروز بده اونجوری بخواد پیش بقیه ارائه بده بگه که من چقدر توانمندم. فقط مثلا حالا ما خودمون چون دوستای نزدیکشیم متوجهیم که چقدر علاقه‌منده، چقدر مشتاقه. و خب من فکر کنم اگر این آدم یکم خودش رو حالا حتی همین علاقش رو من امروز مثلا من خیلی میبینم تو لینکدین مثلا حالا جدا از اون پستایی که میذارن نمیدونم I'm excited فلان و اینا، ولی یه سری آدم هستن که واقعا حرف دلشون و اتفاقای روزمرهشون یا کارهایی که حالا روزمره نه منظور زندگی عادی مربوط به حالا پروفشنال همون که گفتی مربوط به کارشون میان پست میذارن میگن مثلا من امروز با یه آدمی صحبت کردم اینجوری بود. خب مثلا این دوست من هم خیلی موقع میاد مثلا به ما میگه تعریف میکنه برای ما یه مریضی اومد اینجوری بود خیلی بامزه بود خیلی گوگولی بود مثلا اینطوری به من گفت مثلا خیلی من ازش انرژی گرفتم یه همچین چیزی. و خب همینو تو اگر که ارائه بدی اولا هم نشون میده که تو چقدر علاقه‌مندی به کارت، یعنی هم خودتو نشون میده هم که انگیزه میده به آدمهای دیگه و نشون میده که خب هنوز آدمای خوبم وجود دارن که مثلا به کارشون علاقه‌مندن و حالا هر موضوعی که هست مثلا دارن صحبت میکنن در موردش. و واقعا به نظرم خیلی مهمه که اینو یعنی به عنوان یه وظیفه اجتماعی در نظر بگیریم که ما حتی اگر که از خودمون تعریف میکنیم میتونیم به دیگران هم انگیزه بدیم. فقط این نیستش که صرفا از خودمون تعریف کنیم. مثلا واقعا همون که گفتی آدمای خوب باید خودشونو نشون بدن. من احساس میکنم اصلا بی‌مسئولیتی که کار نکنیم. یعنی وقتی داریم چه بدونم هی داریم انتقاد میکنیم از چه بدونم سوشال مدیا و اینفلوئنسرها و کم عمقا و فلان، خب که تو خودت چیکار میکنی؟ تو خودت حرف میزنی؟ تو خودت راجبه تو که میشینی مثلا بیرون یه مقاله میخونی و چرت و پرت داره میگه، خب تو برو نه که بزنی تو مثلا چه بدونم گوش طرف، نه، ولی خب با این پوستر رو بذار و واقعا اگه فکر میکنی ادعایی داری یعنی مهارت خاصی داری واقعا صاحب نظری توی کار خودت، خب راجبش صحبت کن. و ناخودآگاه کم کم سر و صداها میخوابه. یعنی من واقعا فکرم نمیتونم بگم مثلا الان یه مثال مصداقی بزنم بگم آقا اینجوری فلان پلتفرم اینجوری بود بعد این شکلی شد سر و صداها خوابید، ولی واقعا چیز پیچیده‌ای نیست. تو وقتی که آدمایی که بلدن راجع به چیزی صحبت میکنن میان بالا، اون 4 تا سر و صداها که حالا از زن ما سر صدا میخوابه دیگه. ولی حالا جنبندی اینه که حداقلش توی حالا من میبینم الان بچه‌ها ایران هم کم کم از لینکدین خیلی استفاده میکنن. نمیدونم فیلتره یا فیلتر نیست، ولی تو ایران هم داره بیشتر ازش استفاده میشه. و خب توی استرالیا خب خیلی ازش استفاده میشه، مخصوصا تو شرکت‌های خصوصی. حالا شرکت‌های دولتی و اینا کمی دست و پالشون بسته تره، نمیتونن شاید خیلی پروژه هاشون رو راجبش راحت صحبت کنن. نوع کالچر و فرهنگ شرکت هم، چون من تو هم خصوصی کار کردم هم دولتی، نوع فرهنگشون هم فرق میکنه. ولی حالا با وجود این حرفا استفاده میشه. حالا این از اون ورم اشتباه نگیریم که حالا خیلی هم در نهایت تو اگر آدم ماهری باشی، مهندس یا حالا اون شغل که آدم خوبی باشی، نتورکی که توی لینکدین به دست میاری خیلی بهت کمک میکنه. ولی اینجوری نیست که همه چی نتورک، یعنی از اون ورم نباید بیفتی. واقعا باید خوب باشی و بتونی از اون نتورک درست استفاده کنی، میان دنبالت. که بازم میشه همین که فقط بخوای حالا تو روزی 10 تا پست بذاری من اکسایتدم من تھریلدم و اینا جواب نخواهد داد. همه میدونن چیه مثلا. ولی اینکه تو واقعا خوب باشی و بتونی از این ابزارم درست استفاده کنی، به قول انگلیسی ها you're on the money، یعنی دقیقاً میزنی تو خان.
آره، برای جمع‌بندی منم میخواستم حالا تاکید کنم روی اینکه حتی این مهارت نوشتن، حالا درسته خیلی موقع تو از چت جی پی تی استفاده میکنیم، ولی اینم یه ابزاریه که بتونیم چت جی پی تی هم طوری ازش استفاده بکنیم که حالا مثلا خیلی مصنوعی نباشه. یعنی من سعی میکنم حالا اگرم یه موقع استفاده میکنم اول حرف دل خودم رو بزنم، حتی یه موقعی وقتی حرف دل خودم رو مینویسم بازم میبینم چت جی پی تی یه جوری نوشتش که اصلا خراب شده، مثلا آره حرف دل من نیست، مثلا اون برمیگردونم، مثلا حتی شده استفاده نمیکنم برای اینکه خیلی هیومنایز میکنن، یه جوری مثلا انسانی تر بشه و خودم نوشته باشم. و این یه تمرین خوبیه برای اینکه خب اینجا مثلا من یه چیزی که متوجه شدم توی حالا درسای بچه‌ها وقتی داشتم تدریس میکردم، خودم هم یاد گرفتم، این بودش که خیلی به پورتفولیو نوشتن و اینکه اگه یه پروژه‌ای رو داری انجام میدی حتما باید بنویسی، ثبت بشه چه کارایی انجام دادی و اینا خیلی مهمه برای اینکه خب بعداً هم ارجاع بشه بهش. و این یه جورایی این مهارتیه که یاد میگیری توی همین لینکدین و این فعالیت کردن، اینکه چجوری بتونی اون مهارتی که داری رو نشون بدی. حالا مهارت رو باید داشته باشید که یعنی فقط قرار نیست شو آف باشه، قراره که آره قرار نیست که مثلا فقط بیرون داشته باشی پرزنت کنی ولی مثلا آره تو خالی نباشه. مهارت رو تو همون لینکدین هم مثلا یه سری کورسای آموزشی هست، اینکه میان آدمو میذارن مثلا من یه فلان سرتیفیکیت رو گرفتم، فلان مدرک رو گرفتم، خب این خودش نشون میده که این طرف داره مهارت رو به دست میاره، دنبالشه دیگه. و این میتونه کمک بکنه که حالا پس به این جنبه هم باید اهمیت بدیم، کمک میکنه به اینکه ما جنبه اجتماعیمون هم ارتقا پیدا بکنه. در مجموع حالا حرفایی که من میخواستم بزنم تقریبا گفتیم دیگه. مرسی که گوش دادید به ما، ممنون میشم حمایت کنید و لایک و کامنت و حالا هر نظری که دارید، سابسکرایب، زنگوله آره اینا رو فراموش نکنید، واقعا انگیزه میده. آره انگیزه میگیریم واقعا. من حالا این تعداد خیلی شاید اهمیت نداشته، شما میخوایم اون چیزی که بلدیمو بگیم، ولی همون عدده هم خیلی موقع بهمون کمک میکنه که میفهمیم حالا باید ادامه بدیم. و مرسی خدافظ. سابسکرایب. ببین حرفمون باحاله، به دردتون میخوره. خدافظ.